سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو قصد داریم در رابطه با ورم پا و 10 علت شایع اون برای شما توضیحاتی رو در این ویدیو ذکر بکنیم که امیدواریم با تماشای این ویدیو مطالب بسیاری در رابطه با ورم پا و چه کارهایی میتونیم برای بهبودی اون انجام بدیم بیاموزید و همچنین این ویدیو رو لایک کنید و اونو با دوستان و خویشاوندان خودتون سهیم بشید. همینطور فراموش نکنید که از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. ورم پا یکی از شایع‌ترین شکایات بیماران مراجعه کننده به پزشک قلب و عروق و ارتوپدیه. اما اولین سوالی که به ذهن بیمار میاد اینه که چرا پاهای من متورمه؟ ممکنه فرد به دلایل مختلف دچار ورم پا بشه. برخی از علتهای ورم پا مانند صدمات جزئی مشخصه و درمان آن راحته. با این حال برخی دیگه ممکنه نشانه‌هایی از یک وضعیت جدی بهداشتی و اساسی باشه که نیاز به مراجعه سریع به پزشک دارن. اغلب تشخیص علت اصلی با توجه به علائم موجود توسط خود شخص مشکل می باشه، زیرا بسیاری از علائم با هم مشابه هستند و به طور معمول بهتره که پس از مشاهده این عارضه ابتدا به یک متخصص قلب و عروق آگاه مراجعه بکنید، زیرا خطرناکترین عامل وجود مشکلات قلبی می باشه. در اینجا به برخی از دلایل ورم پا، درمان ورم پا، درمان خانگی ورم پا و اینکه چه زمانی باید به پزشک مراجعه کنید میپردازیم. اول بیماری قلبی هست، دوم لخته شدن خون، سوم آسیب دیدگی پا یا مچ پا، چهارم بارداری، پنجم سبک زندگی نادرست، ششم عوارض جانبی مصرف دارو، هفتم مصرف الکل، هشتم گرد و بیماری کلیه، نهم عفونت، دهم نارسایی وریدی و آسیب دیدگی دریچه قلب. اما در رابطه با مشکل اول یعنی بیماری قلبی، ورم پا میتونه نشانه‌های بیماری قلبی یا نارسایی قلبی باشه. اگه قلب آسیب دیده باشه نمیتونه خون رو به خوبی پمپاژ بکنه. نارسایی قلبی باعث میشه که نمک و آب اضافی دفع نشه و بدن نمک و آب اضافی رو حفظ بکنه و در نتیجه باعث متورم شدن پا میشه. علائم مشکلات قلبی که منجر به ورم پا میشه شامل موارد زیر هستند: ورم پا در دو طرف، حالت گوده‌گذار مانند اثر انگشت پس از لمس کردن ناحیه ورم کرده، تنگی نفس به خصوص هنگام ورزش یا دراز کشیدن، رگ‌های برجسته و واریس، تپش قلب، ضعف، خستگی زودرس، سوزش و درد قفسه سینه، خلط سفید و صورتی و خون‌آلود، تورم شکم، افزایش سریع وزن به دلیل جمع شدن مایعات، کاهش وزن جدید، از دست دادن اشتها، حالت تهوع یا استفراغ و سردرگمی. اما درمان ورم پا در صورتی که علت آن نارسایی و مشکل قلبی باشه کدامند؟ اگه شخص هر یک از علائم فوق رو تجربه کنه باید به سرعت و بدون اتلاف وقت به بهترین متخصص قلب و عروق مراجعه بکنه. دوم لخته شدن خون هست. لخته‌های خون هنگامی رخ میدن که خون نتونه به درستی در بدن جریان پیدا بکنه و باعث میشه که پلاکت‌ها به هم بچسبند. اگه لخته‌های خون در رگ‌های پا ایجاد بشه ممکنه مانع از بازگشت خون به قلب بشه. این میتونه باعث تورم مچ پا و پا بشه. ترومبوز ورید عمقی هنگامی رخ میده که لخته‌های خون در رگ‌های اصلی پاها تشکیل بشه. ترومبوز ورید عمقی یک وضعیت جدی است که میتونه باعث انسداد و در رگ‌های پا بشه. در برخی موارد لخته‌ها ممکنه به سمت قلب یا ریه‌ها حرکت بکنن و منجر به آمبولی ریه و یا گرفتگی رگ قلب و در مواردی منجر به سکته قلبی شود. علائم ترومبوز ورید عمقی که منجر به ورم پا میشه کدامند؟ تورم در یک پا، وجود درد یا ناراحتی در پا، تب با درجه پایین، تغییر رنگ در پا می باشه. اما چه کارهایی رو میتونیم انجام بدیم وقتی که ورم پا علتش لخته شدن خون باشه؟
افراد میتونن با پوشیدن لباس‌ها و جوراب‌های فشرده سازی از جلوگیری از لخت جلوگیری بکنن. سایر روش‌های پیشگیری شامل تحرک داشتن، کاهش مصرف نمک و داشتن رژیم غذایی مناسب تحت نظر بهترین متخصص تغذیه میباشه. همچنین بهتره از ایستادن یا نشستن برای مدت طولانی جلوگیری کنید و در هنگام نشستن پاهایتان را روی هم قرار ندهید. در صورت مشاهده علائمی که در این قسمت گفته شد بدون اطلاع به منظور جلوگیری از بروز عوارض جانبی جبران ناپذیر به پزشک قلب مراجعه کنید. سوم، آسیب دیدگی پا یا مچ پاست. آسیب دیدگی در پا یا مچ پا میتونه باعث تورم در ناحیه‌ای از بدن بشه که این حالت با درد همراهه. به عنوان مثال آسیب دیدگی در رباط پا میتونه باعث ورم پا بشه. برای درمان آسیب دیدگی پا یا مچ پا و درمان ورم پا فرد باید کمتر راه برود و سعی کند وزن خود را روی پای سالم بیاندازد. استفاده از کمپرس آب یخ، بانداژ فشرده سازی و تسکین دهنده درد میتونه به کاهش ورم پا کمک بکنه. اگه با گذشت زمان ورم پا و درد از بین نره و درد تشدید بشه، فرد بایستی که برای درمان به پزشک ارتوپد مراجعه کنه. چهارم، بارداری سومین علت ورم پاست. یکی از علائم متداول در اواخر بارداری ورم پا و مچ پاست. این تورم پا به دلیل وجود مایعات و افزایش فشار به رگ‌هاست که در اواخر بارداری ایجاد میشه. خانم‌های باردار برای درمان ورم پا در دوران بارداری میتونن کارهای زیر رو انجام بدن. پاهای خود را آویزان نگه ندارند، کفش راحت بپوشند، از ایستادن برای مدت طولانی خودداری بکنند، نمک مصرف نکنند، افزایش مصرف آب و داشتن رژیم غذایی مناسب تحت نظر متخصص تغذیه میتونه به کاهش جمع شدن مایعات کمک بکنه. همینطور پوشیدن لباس‌های مناسب مانند لباس یا جوراب‌های تنگ نیز باعث کاهش درد و ورم پا میشه. پنجمین علت سبک زندگی نادرسته. سبک زندگی نادرست نیز میتونه منجر به ورم پا بشه. این سبک نادرست شامل موارد زیره: داشتن یک سبک زندگی بی تحرک و بدون فعالیت، اضافه وزنی، پوشیدن کفش نامناسب. درمان ورم پا در صورتی که علت ورم پا سبک زندگی نادرست باشه به شهر زیل می باشه: ورزش منظم، حفظ وزن مناسب و کاهش وزن در صورت داشتن اضافه وزن و استفاده از رژیم لاغری مناسب با مراجعه به متخصص دیگر برای کاهش ورم پا شامل موارد زیره: نوشیدن مقدار زیاد آب، پوشیدن جوراب، خیس کردن پاها با آب سرد، داشتن رژیم غذایی سالم و توجه به مصرف نمک و مراجعه به متخصص تغذیه، ماساژ پاها، خوردن غذاهای سرشار از پتاسیم. از اونجایی که تشخیص علت اصلی ورم پا با مشاهده علائم توسط خود شخص سخت و زمان بره، شما میبایست به منظور جلوگیری از بروز عوارض جبران ناپذیر و تشخیص سریعتر و درمان ورم پا به پزشک قلب و عروق مراجعه کنید. مورد ششم، عوارض جانبی مصرف داروست. مصرف برخی داروهای خاص میتونه باعث ورم پا بشه، به خصوص اگه باعث محبوس شدن آب اضافی در بدن بشه. داروهایی که ممکنه باعث تورم پاها بشه عبارتند از هورمون‌های مانند استروژن و تستوسترون، داروهای کنترل فشار خون استروئیدها، هر دو آندروژنی‌ها و آنابولیک و کورتیکو استروئیدها، داروهای ضد افسردگی، داروهای ضد انعقادی غیر استروئیدی، دارو برای کمک به مدیریت دیابت. به منظور درمان ورم پا هر فردی که فکر میکنه مصرف داروی خاص باعث ورم پاها شده باید به پزشک مراجعه بکنه. مورد هفتم، مصرف الکل. مصرف الکل میتونه به عنوان علت ورم پا محسوب بشه. با مصرف الکل بدن آب اضافی رو حفظ کرده و باعث بروز ورم پا میشه. فرد باید جهت درمان ورم پا به پزشک مراجعه بکنه. نکته قابل توجه اینه که
تورم مکرر پاها پس از نوشیدن الکل ممکنه نشانه مشکل اساسی در ناحیه قلب، کبد یا کلیه باشه. مصرف الکل میتونه به عنوان علت ورم پا محسوب بشه. با مصرف الکل بدن آب اضافی رو حفظ میکنه و باعث تورم پاها میشه. اگه تورم پا بیش از 2 روز ادامه یابه، فرد باید جهت درمان ورم پا به پزشک مراجعه کنه. بیماری کلیه است. در صورت گرمی هوا پاها ممکنه متورم بشه، زیرا در این حالت مایعات میتونن در مچ پا و پا جمع بشن. درمان خانگی ورم پا در صورتی که گرمی علت اصلی ورم پا باشه به این شرطه: نوشیدن آب زیاد، پوشیدن کفش‌های مناسب با امکان ورود و خروج هوا از داخل آن و موارد فوق میتونه در بیماری کلیه ممکنه تا زمانی که شدید نباشه و کلیه ها شروع به نارسایی کنند علائمی رو بروز ندند. علائم و نشانه های نارسایی کلیه که ممکنه منجر به ورم پا بشه شامل موارد زیره: تکرار ادرار، خواب آلودگی یا خستگی. گزینه‌های درمانی برای بیماری کلیه شامل دارو، رژیم غذایی کم پروتئین و مکمل‌های ویتامین‌های دی و دیالیز یا پیوند کلیه است. شما میبایست به منظور درمان و داشتن رژیم غذایی سالم به یک متخصص تغذیه مراجعه کنید. مورد نهم عفونت هست. عفونت میتونه باعث ورم پا بشه. مبتلایان به دیابت در معرض خطر ابتلا به عفونت در پاهای خودشون هستند. بنابراین باید نسبت به هر گونه تغییر در این قسمت از پاها مانند تاولها و زخم‌هایی که ظاهر میشن هوشیار باشند. درمان این عارضه در صورتی که عفونت منجر به تورم باشه به موارد زیر ختم میشه. پزشک به صورت معمول برای درمان عفونت‌ها آنتی بیوتیک‌هایی رو تجویز میکنه و به منظور استفاده از رژیم غذایی مناسب میباید به یک متخصص تغذیه مراجعه کنید. و دهم نارسایی وریدی و آسیب دیدگی دریچه‌های قلب. نارسایی وریدی هنگامی رخ میده که خون فرد نتونه به درستی از داخل رگ‌ها عبور بکنه. این امر ناشی از دریچه‌های آسیب دیده قلبه که باعث نشت خون در عروق و جمع شدن مایعات در اطراف پاها و مچ پا میشه. علائم نارسایی وریدی شامل موارد زیر هستند: تغییرات پوستی مانند پوست شدن، بروز واریس جدید، پدیدار شدن زخم‌های پوستی. درمان ورم پا در صورتی که علت آن مشکلات وریدی و قلبی باشه به این شرطه: فردی که علائم نارسایی وریدی و آسیب دیدگی دریچه قلب رو تجربه میکنه باید در اسرع وقت به دکتر قلب مراجعه بکنه. دکتر قلب توصیه‌هایی رو در جهت تغییرات سبک زندگی برای درمان نارسایی وریدی مانند انجام ورزش برای حفظ پمپاژ خون در بدن توصیه میکنه. همینطور جوراب‌های فشرده سازی و دارو برای جلوگیری از لخته شدن خون نیز میتونه کمک بکنه. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه ویدیوی ما رو دوست داشتید اون رو لایک کنید و با دوستان و عزیزان خودتون هم سهیم بشید. همینطور لطفاً از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و